مسئله 2.9 این مسئله میگه که ما یک نیروی 13 کیلو پوندی داریم که به یک میله‌ای که روی دو تا تکیه‌گاه هست وارد میشه. این نیروی 13 کیلو پوندی رو بیایید و روی محور مختصات XY، یعنی محور مختصات کارتزین و افقی عمودی معمولی و همچنین روی محور مختصات NT مؤلفه هاش رو پیدا بکنید یا تجزیهش بکنید. خب برای این منظور اول بریم سراغ محور مختصات NT. محور مختصات NT خیلی سخت نیست، زاویهش رو داریم 40 درجه. من خیلی ساده میتونم این نیرو رو تجزیه بکنم به مؤلفه های افقی و مؤلفه های عمودی، مؤلفه هایی در جهت N و مؤلفهش در جهت T. خب اگر تجزیه بکنیم این زاویه رو داریم 40 درجه، پس ضلع مقابلش می شود F سینوس 40 و ضلع مجاورش میشه F کوسینوس 40 درجه. پس خیلی ساده میتونیم بنویسیم F برابر با منهای، چون در جهت منفی N هم هست، F منهای F رو هم داریم 13 منهای 13 سینوس 40 درجه I و منهای با 13 کوسینوس 40 درجه J، به شرط اینکه مربوط به محور مختصات N و T باشه. میتونیم از مثلا T کوچولو و N کوچولو استفاده بکنیم برای اینکه این محور مختصات رو مشخصش بکنیم. این T و N اینها هم بردار یکه های محور مختصات T و N هست. خب F مقدارش میشه چقدر؟ میشه 13 ضرب در سینوس 40 میشه 8 ممیز 36 صدم منهای 8 ممیز 36 صدم T و 13 ضرب در کوسینوس 40 درجه هم میشه تقریبا 10 منهای 10 N. این مقدار F توی محور مختصات T و N. خب حالا میگه که مقدار F رو توی محور مختصات XY پیدا بکنیم. اگر مقدار F رو توی محور مختصات XY بخوایم پیدا بکنیم، ما فقط کافیه که زاویه‌ای رو که F با محور مختصات XY میسازه رو پیدا بکنیم. یعنی من یه محور مختصات XY اینجا بکشم به این شکل، این محور مختصات XY. خب اگر دقت بکنید میبینید که ما یه محور مختصات مشکی رنگ داریم و یک محور مختصات قرمز رنگ. رنگش رو من سبز بکنم که متفاوت باشه. یه محور مختصات مشکی رنگ داریم، یه محور مختصات سبز رنگ. دقت کنید این زاویه رو ببینید، این زاویه توی محور مختصات مشکی رنگ متممش اینجا قرار داره که مقدارش هست 15 درجه و همین زاویه تو محور مختصات سبز رنگ هم وجود داره که این زاویه این طرفی هم پس قاعدتاً بایستی 15 درجه باشه. یعنی یه زاویه است که توی دو تا محور مختصات مقادیر متممش یعنی باقی موندهش تا در از 90 درجه مشخصه که ثابت باید باشه. و خب چون از این طرف ما موازی این میله رو داریم زاویه رو 15 درجه، پس این زاویه بایستی 15 درجه باشه. خب پس ما یه زاویه 15 درجه داریم که اینجا مشخص هست هر دوتاش. حالا F رو میخوایم توی محور مختصات XY بیایم و تجزیهش بکنیم. یعنی من این زاویه رو لازم دارم. خب اگر زاویه کل رو توی سوال داده به ما 40 درجه بدونیم در نظر بگیریم و زاویه 15 درجه، پس زاویه این بین می شود 25 درجه. یعنی نیروی F با محور مختصات مشکی رنگ که الان من آبی رنگش دارم میکنم، زاویهش مشخصه که 25 درجه خواهد بود. یعنی نیروی F رو میشه تجزیهش کرد به F که مقدارش هست 13 ضرب در سینوس 25 درجه و مؤلفه عمودیش 13 ضرب در کوسینوس 25 درجه. پس مقدار F رو میشود به این شکل نوشت F برابر با 13 سینوس 25 درجه. مقدارش هم منفی در نظر بگیریم دیگه، چون جهت X رو به سمت راست مثبت در نظر گرفتیم و به سمت بالا مثبت برای Y. پس مقدار F میشه منهای با 13
سینوس 25 درجه آی و منهای با 13 کوسینوس 25 درجه جی. این مقادیر رو اگر حساب بکنیم می شود F برابر با 13 ضرب در سینوس 25 درجه میشه منهای 5.5 آی و منهای 13 ضرب در کوسینوس 25 درجه می شود منهای 11 و تقریبا 8 دهم J. پس F توی محور مختصات NT به این شکل نوشته میشه و توی محور مختصات XY به این شکل نوشته میشه.